السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران شنونده و تماشابین شبکه جهانی وصال حق، پیش از همه اظهار سپاس و مننت میکنم از برادران و کارمندان شبکه جهانی وصال حق که ما را دستگیری کردند و ما مردم تاجیکستان را فراموش نکردند. برادر از تاجیکستان هستند. خواستم سخنها بسیار است، در اندک مدت خلاصه کرده به گوش مردم تاجیکستان و جهانیان برسانم. خلاصه برادران عزیز، یک بار ما مرگ و جنازه دولتی را که دین و مذهب را از جامعه بیرون انداخته بود با چشم سر دیدیم، اما متاسفانه امروزها در کشور ما که دولت دموکراتی است، باز دوباره همان تبلیغات ضد دینی دارد به ذهن جامعه ریخته می شود. عالمان و داملاهای هم حقگوی را از دین خدا دفاع می کرده اند و از اسلام ناب صحبت می نمودند و اغواگر و فتنه‌گر بودن متهم می نمودند و برای همیشه بستن دهان ایشان کوشش می کنند. و بعضی داملانماهایی که درباره اسلام معلومات کافی ندارند و حتی بعضیشان قرآن را هم درست تلاوت کردن نمی توانند، صاحب منبر و پیشوای دین قرار می دهند. خلاصه سعی و تلاش دارند که سطح فهمش مردم را نسبت به دین اسلام نهایت محدود و تنگ بکنند و مردم از اسلام حقیقی جدا شوند و بیگانه شوند و اینچنین قانون‌های ضد اسلامی را بر بالای مردم مسلمان به طور اجبار تحمیل می‌کنند و نمی‌گذارند جوانان از 18 ساله پایین برای ادای فرایض دینی به مسجدها روند و عبادت کنند. هر کس اگر فرزند خردش را به مسجد برای ادای نماز ببرد، موافق قانون مجرم حسابیده می‌شود و باید جریمه آن را سپارد و اینچنین اگر کسی یک نفر را به خاطر خدا تعلیم قرآن بدهد، جزایش زندان است. و باز بالای این همه افراط‌گرایی جنگ علیه ریش و حجاب را براه انداختند. حجابی که برای ملت ما علاوه بر منصوبیت دینی داشتنش منصوبیت ملی هم دارد. دوارون این می‌بینیم که همیشه بازار فسق و فحشا را گرم نگاه می‌دارند و به ظواهر فریبنده تمدن غرب چشم دوخته مکاتب و مدارس و خیابان‌ها را با یوب کپوش‌ها و نافلوچکان زیب و زینت می‌دهند و با این همه کامرانی و هوس بازیشان گمان میکنند که کشور ما پیشرفت میکند و متمدن میگردد و این چنین مردم را با این طریق گول میزنند که دین اسلام جز اعتقاد باطنی و پند و اندرز و تربیه اخلاق چیزی دیگری نمیباشد. و همین خاطر حق دخالت کردن در امور دولتی و اجتماعی مردم را ندارد و تنگ نظرانه گفتنی اند. وقتی جامعه دیندار و مذهبی باشد ما هیچگاه ترقی و پیشرفت کردن نمیتواند. خلاصه عین همان اشتباهایی را که کمونیستان کردند باز دوباره تکرار کرده ایستادند. حالا آنکه دین اسلام هیچگاه بر پیشرفت جامعه و علم و هنر رخنه ایجاد نکرده است و نمیکند. در آخر به همه شما گفتنی هستم که هوشیار باشید، از خواب غفلت بیدار شوید. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله.